امشب در 24 راهپیمایی اعتراضی هزاران ایرانی به سوی پارلمان اروپا در استراسبورگ. درخواست معترضان برای تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران در این اتحادیه. بریتانیا دادستان کل ایران رو تحریم کرد. لندن گفته جمهوری اسلامی رو در قبال اعدام علیرضا اکبری پاسخگو میکنه. برگزاری مراسم 40 هومن عبداللهی با شاخه‌های گل سرخ و شعار آزادی. و ناکارآمدی جمهوری اسلامی در کنترل بحران گاز. مردم تربت جام در اعتراض به قطعی گاز تا پاسی از شب در خیابان‌ها موندند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام و وقت بخیر. هزاران نفر با سفر به استراسبورگ و برگزاری راهپیمایی اعتراضی از اتحادیه اروپا خواستند تا سپاه پاسداران رو به عنوان سازمانی تروریستی معرفی کنه. نقش سپاه در سرکوب و کشتار معترضان، شلیک به هواپیمای مسافربری PS 752 و ربودن و ترور مخالفان از جمله دلایل درخواست این افراد برای تروریستی نامیدن سپاه اعلام شده. روبرتا میتسولا رئیس پارلمان اروپا در جمع ایرانیان معترض در استراسبورگ گفت مقامات جمهوری اسلامی باید پاسخگو باشند. که زنها، مردان، دانشجویانی که در ایران قیام کردند جهان رو الهام بخش جهان بودند. ما فشار خواهیم آورد تا جامعه بین المللی با قوت به تروریسمی که علیه شما در خیابان‌های ایران علیه مردم ایران به کار رفته بهش پاسخ بدن. دریا صفایی نماینده پارلمان بلژیک در جمع ایرانیان در استراسبورگ گفت که ورود سپاه پاسداران به فهرست تروریستی اتحادیه اروپا جهان رو امن‌تر میکنه. علیرضا آخوندی نماینده پارلمان سوئد هم گفت نتیجه انقلاب در ایران به فشار بر سپاه پاسداران گره خورده. ما انتقام میگیریم، کاری میکنیم که سپاه پاسداران به عنوان مادر تروریسم جهانی شناخته بشه. تمام گروه‌های تروریستی که در منطقه دارن فعالیت میکنن، فاطمیون، زینبیون، حزب الله لبنان، جهاد اسلامی فلسطین، هشتگ شعبی عراق، از کی دارن تغذیه میشن؟ از کی پول میگیرن؟ از جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران. ما صدای مردم ظلم شده ایران باید باشیم. حالا هر چه عقیده های مختلف داریم، یه سریامون جمهوری خواهن، یه سریا شاهنشاه میخوان، یه سریا به قرمز رای میدن، یه سریا به سبز رای میدن، یه سریا به آبی رای میدن. اصلا مهم نیست. مهم اینه که ما در کنار هم باشیم، صدای مردم ایران باشیم. به این خبر برمیگردیم، اما به سیامک نمازی زندانی دو تابعیتی ایرانی آمریکایی از زندان اوین نامه‌ای به جو بایدن نوشته و در اون با انتقاد از سیاست‌های رؤسای جمهوری آمریکا از آغاز اعتصاب غذاش به مدت یک هفته خبر داده. در این نامه 3 صفحه‌ای سیامک نمازی به رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن گفته فقط چیزی که از او میخواد اختصاص 1 دقیقه از وقتش در 7 روز آینده برای رسیدگی به وضعیت اسفبار گروگان‌های آمریکایی در ایرانه. سیامک نمازی 7 سال پیش به دنبال سفر به ایران بازداشت و به اتهام جاسوسی به 10 سال حبس محکوم شد. گلی آمری دستیار پیشین وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. خانم آمری خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. خانم آمری در این مدت حدوداً بیش از 1 سالی که اینجا در واشنگتن دی سی بودم و به خصوص در این 4 ماه گذشته که تحولات ایران فصلی جدیدی رو شروع کردن، وقتی با کسانی که با قدرت در تماسن صحبت می‌کنیم به نظر میاد که دولت آقای بایدن یک برنامه و استراتژی مشخصی برای فروپاشی احتمالی جمهوری اسلامی حداقل تا الان در نظر نداشته. به نظر تمام تخم مرغاش رو در سبد مذاکرات هسته‌ای گذاشته بود. چقدر فکر می‌کنید این سیاست در شرایط فعلی میتونه همچنان جواب بده یا باید دولت آمریکا به دنبال یک سیاست جدید باشه؟ اولا خیلی ممنون برای دعوتتون.
والا این بسیار سوال خوبیه و من دلم میخواد برگردم به روز اول این اتفاقاتی که در ایران افتاد، برای اینکه این بلند شدن زنان ایرانی واقعا یک برای تمام دولت‌های دنیا، همونطور که برای خود ماهایی که خارج زندگی میکنیم اینسپیریشنال بوده. شما کمک کنین اون لغت من پیدا کنم. یعنی و واقعا از یه طرفی هم برای خیلی‌ها یک مسئله تعجب آوری بوده، برای اینکه این انتظار رو من فکر میکنم هیچکی نداشت که میدونی زنای ایرانی اینطوری با این جرأت از جا بلند شن و درخواست آزادی و دموکراسی بکنن. خانم بله بفرمایید. اینو می‌خواستم عرض بکنم که همین الان در اروپا می‌بینیم که به خصوص بالاخره در این سال‌های گذشته ایرانیان یا ایرانی تباران زیادی به پارلمان‌های اروپایی راه پیدا کردن و دارن اونجا روی سیاست روی زمین تاثیر میذارن تا نگرش اروپایی‌ها رو به جمهوری اسلامی تغییر بدن. در ایالات متحده که رابط دیپلماتیک هم نیست، ایرانی‌ها هم حالا به استثنای معدود کسانی مثل شما شاید اونقدر در ساختار قدرت نقش ندارن. چه کار میشه کرد برای تغییر این رویکرد در واشنگتن دی سی؟ درسته. این حرفی که شما زدین خیلی حرف مهمیه، برای اینکه همین نمایندگان پارلمان که در تمام دنیا الان هستن که ایرانیان اصلن و اونی که ما بهش میگیم دیاسپورا، ایرانیایی که ایرانیان اصلن ولی خب امریکایی ان، اروپایی هم خارج زندگی میکنن. ما فکر میکنم برای اولین بار ما فهمیدیم که قدرت وجودی هممون چقدره. وقتی همه با هم جمع میشیم و با یک صدا صحبت میکنیم، دولت‌های دموکراسی به حرف ما گوش میدن و من مطمئنم که دولت آقای بایدن هم الان حواسشون خیلی جمعه به این جریانی که در اروپا داره اتفاق افتاد و به تمام ماهایی که خارج از کشوریم که داریم صحبت میکنیم، کار میکنیم برای اینی که بیشتر دولت آقای بایدن گوش بده به اینی که در ایران چی میگذره. و من فکر نمی کنم که الان سیاستی در کار نیست. میدونید انقدر این جریان تعجب آور بود که اینطور ایران بلند شده که بالاخره طول میکشه تا اینی که دولت‌ها تصمیم بگیرن که هدفشون چیه، قدم بعدیشون چیه. ولی ما نمیتونیم بگیم که سیاستی الان نیست. من مطمئنم که الان مقدار زیادی آنالیز داره میشه، مقدار زیادی صحبت داره میشه و هر قدری که این اتفاقایی که امروز افتاد در اروپا بیشتر بیفته، برای اینکه اروپایی‌ها به امریکایی‌ها نگاه میکنن، امریکایی‌ها به اروپایی‌ها نگاه میکنن، اینا همه خیلی خیلی اثر داره. از همه مهمتر این جنبش مردم خود ایرانه که اثر داشته. خانم آمری، مقدمه‌ای که خواندم پیش از اینکه سراغ شما بیایم در مورد زندانیان دو تابعیتی ایرانی آمریکایی بود و نامه سیامک نمازی که به رئیس جمهوری آمریکا فرستاده و از او خواسته که حداقل 1 دقیقه در این هفته پیش رو فرصت بذاره و به زندانیان ایرانی تبار آمریکایی که در ایران زندانی هستند فکر بکنه. این هم به نظر میاد از همون اول انقلاب با ماجرای گروگانگیری دیپلمات‌های آمریکایی در تهران یک درامایی بوده که همیشه بین ایران و ایالات متحده و الان بین ایران و بسیاری از کشورهای دیگر هم در جریان افرادی رو که جمهوری اسلامی بازداشت میکنه و بسیاری معتقدن که اونها گروگان هستن. این چقدر به نظرتون معادلات رو پیچیده‌تر میکنه برای دیپلمات‌های غربی؟ مسلماً خیلی پیچیده‌تر کرده و میدونید آدم وقتی واقعا نگاه میکنه میبینه که سپاه چطوری فارن پالیسی شد، سیاست خارجی شو انجام داده، واقعا میبینی که تمام این قدم‌ها، این گروگانگیری آدمایی که دو طرف نشنالیتی دارن، تمام شلوغ پلوغ بازیایی که در سوریه، در عراق، در یمن، در فلسطین، در تمام اینجا انجام دادن، میدونی اینا همه یکی به یکی جریانا رو کمپلیکه تر کرده و آشفته تر کرده و واقعا این گروگان خیلی حرف خوبیه، برای اینکه این راهیه که اینا پیدا کردن که بتونن با امریکا صحبتی رو انجام بدن که به نفع خودشون باشه و خب در عین حال هم تمام این آدمای بیگناه که در زندانای ایرانن که خونه، زندگی، وضع، شغل اینجا داشتن الان گیر کردن این وسط. خانم آمری، در این 43 سال گذشته جمهوری اسلامی خب بدون شک یک دولت متخاصم بوده در مقابل ایالات متحده آمریکا، ولی آمریکایی‌ها به هر طریقی از همون اول بالاخره یک راه حل
مهار جمهوری اسلامی رو شاید تا حدودی پیدا کرده بودن. فکر میکنید با توجه به نقشی هم که خودتون در وزارت خارجه قبلا بازی کردید، با میدونم مقامات بلندپایه احتمالاً گفتگو کردید در مورد ایران، چقدر فکر میکنید آمادگی وجود داره که یک رویکرد به کلی جدید در مورد ایران در آمریکا شکل بگیره برای احتمال سرنگونی جمهوری اسلامی؟ ولی من اینو فقط رو نظر شخصی خودم میگم، برای اینکه من دانش داخلی ندارم از اینی که الان چه اتفاقی داره میفته. ولی اونی که من از آقای بایدن میدونم اینه که یک انسانیه که دموکراسی و آزادی براش خیلی مهمه. من فکر می‌کنم آقای بایدن سالهاست که داره به جریان ایران نگاه میکنه. فکر می‌کنم که خیلی براشون واضحه که در ایران چی میگذره و از همه مهمتر، باز من اینو تکرار میکنم، این در اصل اولین باریه که یک همچین جنبشی در ایران بوده که این طور تمام دنیا رو به خودش جلب کرده و یه دلیل مهم از همه مهمتر به خاطر خود جرأت مردم ایران بوده و دوم به خاطر تمام دیاسپورا، آدمایی که ایرانیان اصلاً و در ممالک دیگه زندگی میکنن و واقعا برای اولین بار اینا فهمیدن که چه قدرتی میتونن خارج از ایران داشته باشن در ممالکی که دارن شهروندشونن و دارن الان اینجا زندگی میکنن. ما هیچ وقت نباید اینو کم بگیریم. این خیلی مسئله مهمیه، برای اینکه ماها همه شهروند این مملکتیم. اروپاییایی که شما اونجا میبینین همه شهروند پارلمان اروپا و این ممالک دموکراتیک گوش میدن به شهرونداشون. سپاسگزارم از شما. گلی آمری، دستیار پیشین وزارت خارجه آمریکا. خیلی متشکرم. جیمز کلیورلی وزیر خارجه بریتانیا میگه باید همراه با متحدان این کشور قدم‌های بیشتری برای مقابله با جمهوری اسلامی برداشته بشه. او گفته ما شاهد اقدام‌های انتقام‌جویانه رژیم ضعیف و منزوی ایران هستیم. جیمز کلیورلی همچنین گفته علیرضا اکبری با تطمیع به ایران کشونده شده بود. ما روی محمد جعفر منتظری دادستان کل ایران تحریم وضع خواهیم کرد که از مجازات اعدام به عنوان یک ابزار سیاسی استفاده میکنه. این تحریم یکی از آخرین تحریم‌هایی هست که بیش از 40 مورد هستند که بریتانیا علیه رژیم جمهوری اسلامی اعمال کرده، از جمله 6 مقام قضایی ایران که احکامی را علیه معترضان ایرانی وضع کردند. همچنین سایمون شرکلیف سفیر اعلیحضرت پادشاه، سفیر بریتانیا رو از ایران فرا میخونم برای مشاوره بیشتر و حالا در کنار متحدانمون قدم‌های بیشتری خواهیم برداشت تا پاسخی بدیم به اقدام‌های تنش‌زای ایران که رو به افزایش بوده و خودمون رو به این اقدام‌هایی که الان ذکر کردم محدود نخواهیم کرد. شهران تبری روزنامه‌نگار و عضو حزب کارگر بریتانیا از لندن با ماست. خانم تبری، همین یکی دو هفته پیش یا یکی دو ماه پیش که صحبت از احتمال اخراج و فراخواندن سفرا بود از ایران، خیلی‌ها با تردید نگاه می‌کنن که اصلا چقدر چنین چیزی ممکنه. الان میزان خصومت به حدی رسیده که خیلی‌ها بقای روابط دیپلماتیک رو زیر سوال دارن میبرن. کاملا درسته. من خودم کسی بودم که فکر می‌کردم حفظ یک حداقل روابط شاید ضروری باشه، ولی با صحبتی که آقای سایمون شرکلیف بعد از آمدن به اینجا مطرح کردن و گفتن که دیگه راه حلی باقی نمونده و بریتانیا جواب این اقدامات جمهوری اسلامی رو خواهد داد. ببینید بریتانیا دیگه با ایران در واقع تجارت که نداره، اهرم‌های فشارش بسیار بسیار محدود و کم هستش. بنابراین تعبیر این حرف با وجود اینکه بعضیا معتقدن بهتره که هنوز قدری از رابطه حفظ بشه، اما خیلی در این حال معتقدن که دیگه تموم شده و این بار سیاست بریتانیا در برابر جمهوری اسلامی باید سیاست دیگری باشه. از اونجایی که ما چیز دیگری نمیتونیم ببینیم جز براندازی، این ندا به گوش میرسه که بریتانیا به اتفاق متحدانش حالا یه مدتی مذاکره خواهند کرد، یه مدتی هماهنگ خواهند کرد، چه در اتحادیه اروپا چه در منطقه خاورمیانه و به اصطلاح منطقه وسیع‌تر در اونجا، برای اینکه ایران رو به اصطلاح سیاست براندازی ایران رو که خواست مردم ایرانه در پیش بگیرن. همونطور که مهمان قبلیتون خانم آمری گفتن، به نظر من هم این
انقلابی که مردم آغاز کردن یک دریچه جدیدی رو برای تغییر سیاست خارجی چه در بریتانیا و چه در کل جامعه بین المللی باز کرده. حالا تنها مدافع ایران در جای دیگه شاید بتونیم بگیم که روسیه پوتین هستش، ولی پوتین خودش یکی از عوامل این گرفتاریه. کمک ایران به فرستادن پهپادها و موشک‌هایی که به روسیه میده برای حمله به اوکراین یکی از مسائلیه که امنیت اروپا رو در واقع نشونه میگیره. از طرف دیگه امنیت خود ایران مطرح هستش. مسئله ایران الان از مسئله روابط خارجی یا سیاست خارجی یا همونطور که بارها گفتم سیاست تعامل و مهار بیرون اومده و مسئله پیدا کردن راههایی برای براندازی جمهوری اسلامی هستش. این راهها ممکنه فعلا یه خورده طول بکشه، یه خورده عقب بره، جلو بره، ولی مذاکرات در حال حاضر در حال انجامه و این تصمیم ها اینکه چطور گرفته بشه باید به هر حال منتظر شد و دید که چه تصمیم هایی گرفته میشه. ولی مسئله اصلی اینه که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه و نخواهد تونست دست پیدا بکنه. برای اون هم راههایی پیدا خواهد شد و به نظر من با صحبت‌هایی که با دیگران دارم، با غیر انگلیسی ها بریتانیایی های اینجا کسانی که با سیاست آشنا هستن، همه معتقدن که خب ایران که بریتانیا که جنگ نمیخواد با ایران بکنه، سرباز و نیروی نظامی نمیخواد بفرسته، بنابراین راهی باید پیدا بکنه برای اینکه چطور با جمهوری اسلامی مقابله بکنه و این راهی نیست جز اینکه پایانش به براندازی بیانجامه و در این پروسه، در این فرایند اجازه نده ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه، چون ایران میتونه از این موضوع حتی به عنوان یک اهرم برای تهدید جامعه جهانی استفاده کنه که اگر من سلاح هسته‌ای پیدا کنم دیگه نمیتونین به من دست بزنید. فکر می‌کنید واقعا اینطور هست؟ یعنی در ته ذهنشون، در دکترینشون، در اتاقای فکر خودشون براندازی رو به عنوان تنها گزینه پیش رو می‌بینن یا هنوز شاید بخشی از بدنه فکر میکنن که میتونن به راه دیگری برسن؟ من که در اون اتاق فکر بودم و فکر نمی کنم به این آسونی از کسانی مثل ماها دعوت بشه که در اون اتاق فکر مشارکت داشته باشن. نه، من در اون اتاق نیستم، ولی در جوار مسائل سیاسی با خیلی ها صحبت میکنم و نظر خیلی ها رو میپرسم و نتیجه گیری که از اون صحبت ها میکنم رو در اینجا با شما مطرح میکنم. نتیجه‌ای که من میگیرم از این صحبت ها اینه که راه دیگه باقی نمونده و بی سابقه هم از خانم تبری. اینطور نیست امروز همین چند ساعت پیش رئیس جمهوری کره شمالی در سفرش به امارات متحده عربی و میدونید رئیس جمهوری کره جنوبی رو داریم میگیم، نه بریتانیا است، نه ایالات متحده است، نه کانادا، کشوری که معمولا محافظه‌کار در اظهارات دیپلماتیک، گفته که دشمن امارات متحده و بزرگترین تهدیدش ایرانه و اون رو مقایسه کرده با کره شمالی. این یکی از کشورهایی که کم و بیش متحد ایران بوده دست کم در زمینه تجاری. درسته. ببینید ایران رو نمیشه با کره شمالی اتفاقا ممکنه از نظر رفتاری بشه مقایسش کرد با کره شمالی، ولی کره شمالی یک کشوریه که زیر چنگ چین هستش. چین کنترل کره شمالی رو داره. هر کس بخواد با کره شمالی حرف بزنه با چین تعامل میکنه، نه با کره شمالی. ولی ایران با جامعه جهانی در تعامل، یعنی جامعه جهانی سعی می‌کرده در مقابل ایران سیاست‌هایی رو به کار ببره که کنترلش بکنه، ولی الان اون سیاست‌ها کارگر نیست دیگه. هیچ اهرمی باقی نمونده، یعنی جمهوری اسلامی جایی باقی نذاشته برای اینکه بخوان از در مصالحه و از در سازش در بیان. این به نظر من میرسه که در اینجا یک نقطه پایانی بر اون سیاست هست و سیاست جدیدی جای اون رو میگیره. این سیاست جدید چی میتونه باشه؟ هر چقدر که فکر بکنید میبینید که بریتانیا، مثلا حالا در مورد بریتانیا بگیم، روابط تجاریش با ایران نزدیک به صفره. اون چه که مهمه در مورد ایران برای بریتانیا مسئله تجارت جهانی از خلیج فارس و امنیت اون منطقه در منافع دیگر بریتانیا در اون منطقه و متحدانش و از این بابت ایران دیگه هیچ گونه فایده‌ای برای هیچ کس نداره. یعنی ببخشید من دائم
به کلمه ایران اشاره میکنم، نباید بگم، باید بگم جمهوری اسلامی که ایران رو گروگان گرفته، از روز اول ایران رو گروگان گرفته بوده و در ایران در واقع ایران در محاصره جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی دیگه با هیچ کس سر سازگاری نداره و نمیشه کنترلش کرد. بنابراین براندازی حالا تا کی پیش بیاد، به نظر من میاد که در رأس سیاست خارجی کشورهای جامعه جهانی قرار داره. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار و عضو حزب کارگر بریتانیا از لندن. همونطور که گفتیم هزاران نفر با سفر به استراسبورگ فرانسه و برگزاری راهپیمایی اعتراضی از اتحادیه اروپا خواستند تا سپاه پاسداران رو به عنوان سازمانی تروریستی معرفی کنه. عبیر السهلانی نماینده پارلمان اروپا هم که قبلا خواهان اخراج دیپلمات‌های جمهوری اسلامی از این اتحادیه شده بود، تروریستی اعلام کردن سپاه رو گامی مهم در مبارزه با جمهوری اسلامی خونده. تروریستی خوندن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی این یک قدم مهمه برای فرستادن این پیام به رژیم ملاها. این قدم اول و قدم آخر نخواهد بود. بنابراین امروز ما بلند فریاد میزنیم سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی بگذارید که صدای شما رو اونجا بشنوند. من صدای شما رو شنیدم و میخوام که تلاش کنم که این به واقعیت تبدیل بشه. به جنگ ادامه بدید. زن، زندگی، آزادی. مهران عباسیان همکارم برای پوشش این تظاهرات به استراسبورگ فرانسه رفته. مهران، چه گذشته امروز؟ خب فردا 10,000 نفر اینجا به استراسبورگ اومدن از کشورهای مختلف، از شهرهای مختلف اروپایی به اینجا اومدن با وسایل نقلیه متفاوت. باید بگم برای اولین بار بود که ایرانیان پرواز چارتر میکردن، مثلا از استکهلم و گوتنبرگ خودشونو اینجا به استراسبورگ رسوندن. خب امروز دوشنبه بود و روز کاری در اروپا، اما هزاران نفر اینجا بودن با شعارهای مختلف. یک هدف داشتن و اون هم تحریم سپاه توسط پارلمان اروپا. حدود 2 کیلومتر رو این هزاران نفر راهپیمایی کردن، از جلوی شورای اروپا گذشتن تا به مقابل پارلمان اروپا در استراسبورگ رسیدن. اکثرا پلاکاردهایی درست کرده بودن و رو اونها عکس جانباختگان و کشته شدگان خیزش انقلابی اخیر رو گذاشته بودن. شعارهاشون تمام استراسبورگ رو گرفته بود. معاون شهردار استراسبورگ و پلیس اینو اظهار کرد که این جمعیت تا حالا در استراسبورگ بی سابقه بوده. جمعیت به حدی زیاد شد. خانم متسلا رئیس پارلمان اروپا اومد و سخنرانی کرد از حمایت خودش و 500 میلیون اروپایی و همراهیشون با مردم ایران و گفت ما همیشه در کنار شما خواهیم بود. علیرضا آخوندی، دریا صفایی و نماینده‌ای از پارلمان هلند و آلمان هم سخنرانی کردند و خواستار این شدند که در روزهای آینده حتما این طرح مطرح بشه و سپاه پاسداران در لیست تحریم و جزو گروه‌های تروریستی اعلام بشه. فردا خانم السهلانی قراره بعد از ظهر این طرح رو به پارلمان اروپا ارائه بده و احتمالاً روز پنجشنبه برای این طرح رأی‌گیری میشه. بعد از رأی‌گیری این طرح اگر جواب مثبت بگیره از نمایندگان پارلمان اروپا که تا حالا 100 نماینده خواهان این شدن که سپاه جزو گروه‌های تروریستی اعلام بشه و اگر نماینده‌های دیگه هم با این 100 نماینده همراهی کنن، بعد از اون اتحادیه اروپا است که تصمیم میگیره سپاه پاسداران جزو گروه‌های تروریستی باشه یا نه. ممنونم از تو مهران عباسیان، همکارم از استراسبورگ فرانسه. بارت گروتیس نماینده هلند در پارلمان اروپا که در تجمع استراسبورگ حضور داشت با حمایت از تروریستی خوندن سپاه پاسداران از افزایش هزینه‌ها به جمهوری اسلامی خبر داد. ما خواستار این خواهیم شد که سپاه پاسداران در فهرست تروریست‌های اتحادیه اروپا قرار بگیره. و معنی اون چیه؟ 3 معنی داره به نظر من. اول اینکه پروپاگاندای اونها در نهایت حذف خواهد شد از پلتفرم‌های مختلف در سراسر اروپا. دوم، پسران و دختران و قوم و خویش‌های اعضای سپاه پاسداران دیگر در دانشگاه‌های اروپایی بهشون اجازه ورود داده نخواهد شد. اجازه نخواهیم داد که بیان اینجا در بین شهروندان ما زندگی کنن و تحصیل کنن. و سوم، آخرین نکته که اون هم مهمه،
هزینه این جنایات رو برای رژیم جمهوری اسلامی بیشتر خواهیم کرد، برای اینکه میخوایم از شما حمایت کنیم، از آزادی، زن، زندگی، آزادی. خیلی متشکرم از همه شما. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از استراسبورگ به ما پیوسته. خانم صفایی، میدونیم که در اصل این جلسه در مورد تروریستی نامیدن سپاه پاسداران شاید نبود، اما این فشارهایی که ایرانیان آوردن و تظاهراتی که امروز کردن به نظر میاد این رو تبدیل به گفتمان غالب کرده اونجا در استراسبورگ. چقدر وقتی با همکارانتون صحبت میکنید اونجا در استراسبورگ که این رویکرد الان وجود داره که شاید سپاه پاسداران سازمانی تروریستی اعلام بشه؟ در واقع ما هر روز قدم پیشتر رفتیم. در حقیقت الان نماینده های پارلمان های مختلف اروپا و همچنین نمایندگان پارلمان اروپا در استراسبورگ شاهد این بودند که مردم ایران حقیقت رو بیان کردن. همه این 44 سال در واقع از دریچه چشم مردم ایران تونستن واقعیت ها رو ببینن. همچنین مردمی که امروز توی سرما، روز کاری، همه اومده بودن اینجا، بین 20 تا 30 هزار نفر بودن، فقط برای اینکه صدای هم میهنانشون رو به گوش دولت‌ها و دولتمردان اروپایی برسونن. به موفقیت این کار رو انجام دادن. بله، امروز بحث و گفتگوهایی که در ساختمان‌های پارلمان‌های کشورهای مختلف اروپا و همچنین در پارلمان اروپا بیان میشه، داستان دیگه نسبت به ماه‌های گذشته، حتی 2-3 ماه گذشته. من میتونم به جرئت بگم ما داریم هزینه جنایت‌ها و اعدام‌هایی که جمهوری اسلامی این چند ماه اخیر کرد رو براش آنقدر بالا میبریم که دوباره حاشیه امنیتی ملت ایران بالا بره، برای اینکه بتونن انقلابی رو که شروع کردن به نتیجه برسونن. خانم صفایی، یک نکته که جلب توجه میکنه اینه که نه فقط ایرانیان از گرایش‌های مختلف سیاسی کنار هم ایستادن در این اعتراضات سراسری، بلکه حتی اونجا در اتحادیه اروپا هم آدم میبینه که سیاستمداران چه از طیف راست، حتی بعضی موارد راست افراطی و لیبرال ها و چپ، همه هم صدا هستند در خواسته‌هاشون در مقابل جمهوری اسلامی و الان این موضوع تروریستی خواندن سپاه پاسداران. کاملا درسته. ببینید الان وقت این نیست که آدم ایدئولوژی ها و افکار مختلفش رو باعث نفاق بین خودش بدونه، چه در میان ایرانی ها چه در میان اروپایی ها، چرا که ما هر روز بیشتر و بیشتر به اروپایی ها نشون دادیم که اون چه که مردم ایران امروز خواهان اون هستند، یعنی تغییر رژیم، فقط برای مردم ایران نیست، این برای آینده فرزندان شما و نسل‌های آینده شما ضروریه. تفاوت اینه که مردم ایران به عنوان سربازهای آزادی و ایران دموکراتیک دارن می‌جنگن با جونشون کف دستشون. شما فقط باید زحمت بکشید اینجا حمایت کنید از اینکه سپاه پاسداران که ابزار کشتار این مردم آزادی خواه، ابزار جمهوری اسلامی شده، برای اینکه این مردم رو صداشون رو خفه کنه و همچنین در جهان داره مردم بیگناه رو در کشورهای همسایه و خود اروپا، آفریقا، همه جا میکشه. شما فقط باید زحمت بکشید این بازوی کشتار رو تضعیف کنید، این آیت الله ها رو تضعیف کنید تا مردم ایران بتونن با قدرت این ریشه رو ریشه کن کنن. اون وقت جهانی امن‌تر خواهید داشت برای نسل‌های آینده خودتون. این صدایی که اونها هر روز دارن الان از ایرانیان خارج میشنون و روزی که جمهوری اسلامی ایرانی ها رو در به در کرد و به این گوشه اون گوشه دنیا فرستاد، هیچ وقت فکر نمی کرد که سربازان ایران آمادن برای اینکه گوش جهان رو پر کنن از جنایت های جمهوری اسلامی تا بتونیم کارشون رو تموم کنیم. خانم صفایی، بجز بحث مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی برای برنامه هسته نظامیش و در مواردی بحث شهروندان غربی زندانی در ایران، معمولاً بحث حقوق بشر در ایران و وضعیت حقوق بشر در این کشور یک بحث حاشیه‌ای برای بسیاری از پایتخت‌های اروپایی بود. الان به نظر میرسه که تبدیل به گفتمان غالب شده. چقدر متأثر هستید، چقدر متعجب اگر لغت درستی باشه هستید از رویکردی که اروپایی‌ها دارن الان نشون میدن؟ ببینید، من باید بگم وقتی که این مسئله رو میبینم فقط یک
سوژه میاد توی ذهنم و اون افتخار کردن به ملتیه که بالاخره دولت‌های اروپایی رو به زانو در آورد. چون فراموش نکنیم دولت‌های اروپایی خودشون یکویی نخوابیدن پاشن به این نتیجه برسن که مماشات با جمهوری اسلامی دیگه ممکن نیست یا نمیتونن این کارو بکنن. اونها همیشه به منافع ملی خودشون فکر میکنن و الان هم فقط قلبشون برای حقوق بشر ایران نمیتپه، اما ما داریم بهشون نشون میدیم که مردم ایران فقط برای مردم ایران نمی جنگند. اونها سربازان آزادی هستند و دارن برای آینده اینها می جنگند. بله، اکنون دولت‌های اروپایی با تلاشی که نمایندگان ایرانی تبار و بسیاری از دیگر نمایندگان دارن میکنند، دارن میشنوند که منافع ملی خودشون گره خورده به موفقیت و پیروزی انقلاب مردم ایران. این خیلی نوید بخشه، ولی بیش از هر چیز باید تبریک بگم به خود ملت ایران که دست به دست هم باعث شدن که جهان چشمش رو باز کنه. اکنون که جهان چشمش باز شده، باید اراده سیاسی این مسئله توی پلیتیسین ها و سیاستمداران اروپایی و دولت مردان اروپایی به حدی پیش بره که اون روزی رو ببینیم که دونه دونه قدم هامون پیش میره به سمت پیروزی برای آزادی ایران. خانم صفایی، میدونیم که سپاه پاسداران تنیده در ساختار سیاسی و اقتصادی ایران. بسیاری از دیپلمات‌های جمهوری اسلامی در سراسر دنیا پیشینه سپاهی دارن یا حتی ممکنه در حین وظیفه هم سپاهی باشند. با این تنگتر شدن حلقه به دور سپاه پاسداران در محدوده‌های قلمروهای قضایی مختلف، چقدر فکر می‌کنید که ممکن هست به سمت قطعی کامل روابط دیپلماتیک بریم؟ من فکر میکنم که ببینید مردم ایران 4 ماه تو خیابون‌ها ایستادن، 4 ماه مبارزه میکنن، با جونشون دارن بهای این انقلاب رو میپردازن. اگر ما بتونیم این ور بهای سرکوب مردم ایران رو برای جمهوری اسلامی بالا و بالاتر ببریم، میتونیم هزینه رو برای مردم ایران کمتر و کمتر بکنیم. من باورم اینه که دولت‌های غربی دست از جمهوری اسلامی کشیدن. جمهوری اسلامی هم خودش میدونه که نفس‌های آخرش رو داره میکشه. اگر دقت کرده باشین این کشتارهایی که داره میکنه که مردم رو به ترسونه داخل ایران، کشتار هم شهروندان 2 ملیتی که الان همین پیروزا از آقای اکبری کرد که در واقع به اروپا تهدید نشون بده و اونها رو به ترسونه، اینها نشون میده که خودش فهمیده نفس‌های آخرش رو داره میکشه. من معتقدم غرب هم دست از جمهوری اسلامی کشیده، چون میدونه سرمایه غرب همون ملتیه که داره علیه این دیو اسلامگرایی در خاورمیانه میجنگه و این امید و نوید بخش انقلاب مردم ایرانه. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از استراسبورگ، میدونم که روزی طولانی بود. ممنونم که دعوت ما را قبول کردید. جب بوش، فرماندار سابق فلوریدا، در مقاله‌ای در واشنگتن پست نوشته وزارت خزانه‌داری آمریکا باید جلوی کمک‌های پاناما به ایران رو برای دور زدن تحریم‌های نفتی بگیره. آقای بوش گفته بر اساس داده‌های سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای در 2 سال گذشته ایران با کمک حدود 120 کشتی با پرچم پاناما اقدام به فروش مخفیانه نفت کرده. در این مقاله اومده ایران با دور زدن تحریم‌ها تونسته در سال 2021 30 میلیارد دلار بابت فروش نفت به دست بیاره. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. نکته اصلی این است که خب البته ما میدونستیم از قبل، گزارش‌هایی هم وجود داشت در سال 2021 در مورد کشتی‌هایی که با پرچم پاناما حرکت می‌کنند. آقای جب بوش در مقاله خودش میگوید که حدود 288 تانکر در کل دنیا هستند بر اساس آمارهایی که سازمان اتحاد علیه ایران اتمی در نیویورک گردآوری کرده. این تانکرهایی هستند که با پرچم کشورهای دیگر حرکت می‌کنند. متعلق ممکن است به یک پرچم باشه، به یک کشور دیگر باشن، پرچمشون اجاره‌ای باشد و در این مورد آقای جب بوش میگوید که 39% از اون 288 تانکر که نزدیک به 120 تانکر میشود زیر پرچم پاناما هستند، از پرچم پاناما استفاده میکنن، پرچم پاناما را اجاره کردن برای که بخوان نفت جمهوری اسلامی را قاچاق کنن، این نفت ها را سواب کنن با تانکرهای دیگر در نقاط مختلف جهان. و آقای جب بوش میگوید که در طول سال 2021 سازمان
اتحاد علیه ایران اتمی حداقل در 19 مورد با وزارت خزانه داری آمریکا همکاری کرده برای اینکه این نفتکش‌ها رو شناسایی بکنن. به نظر میاد از گزارش‌هایی که ما می‌بینیم از سال‌های گذشته که در یکی دو مورد حداقل پانامایی‌ها به نظر میاد به این خواسته‌ها جواب دادن، اما در بیشترش به نظر میاد جواب ندادن. همین باعث شده که آقای جب بوش این مقاله رو بنویسه و از خزانه داری آمریکا بخواد فشار بیشتری بر دولت پاناما وارد کنه. اشاره کردی که پاناما در موارد محدودی این پرچم‌ها رو از ایران گرفته، ولی می‌دونیم جمهوری اسلامی اقدامات مشابه زیاد کرده. کار آسانی هم ندارن مقامات آمریکایی برای پیدا کردن تک تک این کشتی‌ها. درسته، حداقل در یه مورد در سال 2021 ما یادمون هست که یک تانکری که پرچم پاناما داشت در خلیج فارس توسط سپاه پاسداران توقیف شد به خاطر که اون چیزی که اونها قاچاق نفت خونده بودن. داستان این است که آقای جب بوش میگوید درسته که روسیه و چین بزرگترین شرکای تجاری جمهوری اسلامی هستند و به نظر میاد بخش عمده‌ای از نفت قاچاق جمهوری اسلامی سر از بازارهای چین در می آورد، اما آقای جب بوش میگوید بدون کمک دولت پاناما جمهوری اسلامی بخش عمده‌ای از تجارت نفت قاچاق خودش را از دست خواهد داد و به نوعی هم ابراز نگرانی میکنه از اینکه دولت پاناما چگونه است که جواب نمیده به خواسته های دولت آمریکا. میدونیم تنگه پاناما حفاظتش بر عهده ارتش آمریکاست با اینکه توسط دولت پاناما اداره می شود و همین آقای جب بوش گفته خودش شاید یک اهرم فشاری باشه برای دولت آمریکا. حالا اگر نتونه از لحاظهای دیپلماتیک بخواد این قضیه رو انجام بده، باید از طریق اون چیزی که ایشون فشارهای قانونی دیگر خونده، به نظر میاد منظورشون استفاده از وزارت خزانه داری برای توقیف کشتی‌ها باشد، همون کاری که یک زمانی هم آقای برایان هوک نماینده وزارت خارجه در دولت ترامپ انجام میداد، میرفت سراغ ناخودآهای این کشتی‌ها یا این کشتی‌هایی که نفت ایران رو حمل می‌کردن و اونها رو سعی می‌کرد قانع کنه که نفت رو بیارن به جایی که دولت آمریکا بتونه اونها رو مصادره کنه. در یکی دو مورد هم دولت ترامپ کارو کرد، اما الان اگر قرار باشه واقعا این گزارش آقای جب بوش رو کاملا ما روی اون چیزی که اطلاعاتی که داده است قبول کنیم، بخش گنده‌ای از نفت جمهوری اسلامی فردا داره از طریق تانکرهایی که زیر پرچم پاناما هستند عبور میکنه و آقای جب بوش میگوید که پاناما و کشورهای شبیه پاناما منافع کوتاه مدت اقتصادی خودشون رو ارجحیت میدن بهش بر اون چیزی که داره در ایران اتفاق میفته. آقای جب بوش گفته است که مردم ایران، زنان و جوانان در حال اعتراض و مبارزه علیه حکومت جمهوری اسلامی هستند. در این حال کشورهای مثل پاناما سعی میکنن از منافع اقتصادی کوتاه مدت استفاده کنن برای که نفت جمهوری اسلامی رو قاچاق کنن. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم در کنگره آمریکا. در ایران در ادامه اعتراضات در این کشور امروز مراسم 40م هومن عبداللهی در حسن آباد سنندج برگزار شد. هومن عبداللهی جوان 21 ساله‌ای بود که روز 16 آذر ماه با شلیک مستقیم نیروهای امنیتی کشته شد. مرگ بر دیکتاتور! مرگ بر دیکتاتور! مرگ بر شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی گفته پزشکان از بهوش اومدن هستی حسین پناهی ناامید شدند. هستی دانش آموز 16 ساله روز 19 آبان بعد از حمله ماموران امنیتی به مدرسه‌ای در روستای قروچای دهگلان با ضربه باتون به ناحیه سر بیهوش شد و به کما رفت. پدر این دانش آموز تهدید شده تا بگه که دخترش خودش رو از یک خودرو به بیرون پرتاب کرد.
از شروع اعتراضات چارلی وایمرز عضو پارلمان اروپا از عملکرد جمهوری اسلامی در قبال معترضان فعالانه انتقاد کرده. حالا آقای وایمرز از استراسبورگ با ماست. آقای وایمرز ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز میخوام ازتون بپرسم که بالاخره تونستید در اعتراضات امروز شرکت کنید، چون در توییترتون خونده بودم که به دلیل امنیتی گفتن شما نیایید. خیلی ممنونم که من رو اینجا دعوت کردین. متاسفانه قادر نبودم که برم اونجا صحبت کنم، کنسل شد برنامه‌ای که من برم اونجا صحبت کنم. خیلی خوشحال بودم که میتونستم ملحق بشم به اونها در خیابون‌های اروپا که بتونم در واقع بر علیه سپاه پاسداران شعار بدیم. گمان میکنم احتمالاً حرف از تهدیدات جمهوری اسلامی هستی که چطور فکر میکنید وقتی در یک پایتخت یک شهر مهم اروپایی که مقر بخشی از اتحادیه اروپا هست شما این نگرانی رو باید داشته باشید از جمهوری اسلامی؟ چه باید فکر کرد در مورد خود مردمی که در داخل ایران دارن زندگی میکنن؟ سیستم های امنیتی در داخل اروپا باید این تهدیدها رو، تهدیدهای رژیم اسلامی رو خیلی جدی بگیرن و عوامل اونها رو و باید به اونها حمله بکنن و اینها رو، این تهدید رو از بین ببرن و همچنین از سفارتخانه ها بخوان که اون سفارتخانه جمهوری اسلامی که اینها رو ببندن، این سفارتخانه ها بسته بشن، چرا که اونها کسایی هستن که هماهنگی میکنن این حرکت های تروریستی رو و بعد اقدامات جدی انجام بشه در این زمینه. آقای وایمرز وقتی رویکرد رو میبینید و من میدونم که شما بالاخره کم و بیش در طیف راست سیاسی هستید، بسیاری از همکاران شما در منتهی علیه چپ هم صدا هستند با شما برای تروریستی خواندن سپاه پاسداران. وقتی این رویکرد و صدای مشترک رو میبینید چقدر فکر میکنید که پایان جمهوری اسلامی نزدیک است؟ من خیلی این باعث خوشحالی منه و خیلی باعث دلگرمی من شده که سیاستمداران در چپ و راست طیف اینجا دارن صحبت میکنن بر علیه رژیم که در تهران داره مردم خودش رو سرکوب میکنه و این امید میبخشه به ما که یک فصل جدید رو از روابط بین اروپا و ایران باز کنیم، یک در واقع روی کردی که باعث بشه که این سیاست ها خاتمه پیدا بکنه. اروپایی ها این رو قبول نکرده بودن که این کشور ایران بدون این رژیم بهتر خواهد بود و دارن به این نتیجه میرسن که یک آلترناتیوی برای آینده وجود خواهد داشت. من حداقل امیدوارم که این تبدیل بشه، این در واقع یکی از نتایج این گفتگویی باشه که در پایتخت اروپایی و در پارلمان در واقع در جریان بوده. من میبینم که الان بعضی از سوسیالیست ها هم داری این رو در موردش صحبت میکنن که باید سپاه رو در واقع تروریستی اعلام بشه و به همین دلیل فکر میکنم که ما در اکثریت هستیم. آقای وایمرز، یک موضوعی که مسئله رو شاید بسیار پیچیده‌تر کرده میزان شهروندان دو تابعیتی و اروپایی هست که در ایران بازداشتن و حالا مواردی داریم که حتی احکامی مثل اعدام باش مواجه میشن. چقدر فکر میکنید این اروپایی ها رو، دیپلمات ها رو، سیاستگزاران رو در اتحادیه اروپا در دوراهی قرار داده؟ خب من توصیه میکنم که سیاستگزارهای اروپایی با اروپایی ایرانی ها صحبت بکنن در مورد طبیعت این رژیم و اینکه چگونه واکنش نشون میده به ضعف. اگر ما ضعف نشون بدیم اونها ادامه خواهد میدن به این کارهاشون، آدم ربایای بیشتری انجام خواهند داد و شهروندان ما رو بیشتر در زندان خواهند انداخت و ادامه خواهند داد به سیاست خودشون که مبتنی بر گروگانگیری هست. تنها راه برای پیشرفت به نظر من این که خیلی واضح باشیم در مقابل اونها، چرا که اگر من رو راست باشم جمهوری اسلامی خیلی چیزای بیشتری برای از دست دادن داره.
در مقابل اروپایی‌ها بیشتر از اون چیزی که اروپایی‌ها از دست خواهند داد و من امیدوار هستم که بلژیکی‌ها، سوئدی‌ها و بقیه سیاستگزارهای اروپایی این رو بفهمن و این به تاریخ نگاه کنن و خیلی خوشبین نباشن موقعی که در واقع اگر به در واقع ریالیسم بخوایم برگردیم در مورد سیاست هامون در قبال ایران. من در واقع از ایرانی اروپایی هایی میخوام که این کار رو بکنن و با سیاستگزار خودش صحبت بکنن. ممنونم از شما آقای وایمرس از استراسبورگ با ما. Thank you for having me. متشکرم که من رو داشتین. در ادامه بحران کمبود گاز در ایران در فصل سرما، مردم تربت جام در خراسان رضوی در اعتراض به قطعی گاز در محوطه فرمانداری این شهر تجمع اعتراضی برگزار کردند. ویدیوهای ارسالی به ایران اینترنشنال حاکی از تشکیل صف‌های طولانی برای خرید نفت، ازدحام پشت درهای فرمانداری برای گرفتن بخاری نفتی یا هجوم معترضان به ساختمان هلال احمر برای دریافت امکانات گرمایشی. سرمای سخت اروپا، سرمای سخت اروپا در تربت جام. این هم مامورا که نمیتونن کنترل کنن. همه حمله کردن به تریلی. اجازه بدید بخشی از مصاحبه چند شهروند تربت جام با تلویزیون محلی جمهوری اسلامی رو ببینیم. 16,000 خانوار رو قطع کردن. به خدا با سشوار ما بچه‌مون رو گرم می‌کنیم. 5 شب خب 5 شبانه روزه ما گاز نداریم. چرا اطلاع رسانی نکردن؟ چرا طولانی قطع کردن؟ چرا 2 ساعت 3 ساعت 5 ساعت قطع میکنن؟ ما چیکار کنیم؟ بچه کوچیک داره. ستاد بحران بری چی داری؟ میبینی توده هوا سرما داره میاد، فشار گاز جوابگویی درخواست بده فشار گاز زیاد کنه. بعد 3 روز الان 3 روز روستا گاز اینا قطعه. بچه 3 روزه دارم خانه. با همین خبرنگار بیا برین داخل خانه ببین چه جوری داره مو گرم میکنه. کپسول چرا داره 750 تومن؟ ندادن. 750 دادن کپسول. گفتم 600 تومن. پیتر برقی آورده دانه 600,000 تن. مردم همه کارگر وقتی کار خوابیده از کجا 600,000 تن بیاره لیتر بگیره؟ آقا ما بریم دم پیکنیک فروشی چرا پیکنیک مده دانه 100 تومن؟ این چه قانونیه؟ سامالا میگن خط لوله تا 2 سال دیگه هم نمیاد. به چه درد ما بخوره؟ در یحیی گلخونه دارم 100 میلیون تومن با 1000 مکافات وام گرفتم، همش هم گل خریدم. گلام همه دارن نفله میشه. ماشین کپسول پر کرده از طریق فرمانداری فقط نمایش میده که ما گاز تربت جام رو حل کردیم، در جایی که یک دونه به کسی نداده. یک پرده زده هی میره شرکت گاز رحیم آباد، هی میاد اینجا الکی در سطح شهر دور میزنه که ما کپسول توزیع کردیم، یک دونه به کسی نداده. همین الان اینجا بود، آقایون میدونن دوباره گذشت رفت. خدا وکیلی الان تمام بچه‌ها خورد سرما زده بردن بیمارستان، هزینه بیمارستان الان اینا هم ندارم. بعد ما 2 شب رفتیم به خانه از سر کار میرم، آقا یه غذای گرم ما 1 هفته نخورده. آقا بالاشهر الان گاز داره، الان طرفا ما ندارم. بابا این چی قانونیه؟ خود به خدا بیا آقا بیا مردم مشکل خو حل کنه، فرماندار یا هر که هست بره آقا نگاه کنه درد مردم ببینه چیه. قطعی گاز و کمبود نفت و بنزین الزاما محدود به تربت جام نشده. اینجا صف طولانی گاز در نجف آباد اصفهان. ماشینایی که تمام جایگاه ها رو گشتن و جایی پیدا نکردن، همچنان صف گاز اینجا تاریخ صف گاز. بعد میگم حالا یه چیز خیلی جالبی که هست الان میخوام سورپرایزتون کنم.
ببینید صف گاز رو ببینید. بعد تازه الان اینجا جالبه، اصلا گازی در کار نیست که، یعنی اینا وایستادن اینجا که فقط ببینن آیا گاز میاد یا نه. یعنی فکر کنید این همه وایستادن فقط میخوان ببینن گاز هست یا نه، میخوان ببینن گاز میاد یا نه. زن، زندگی، آزادی. بهزاد احمدی‌نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیای قبرس با ما. آقای احمدی‌نیا، چه اتفاقی میفته که یک کشوری مثل ایران که اینقدر منابع سرشار انرژی داره با کمبود انرژی روبرو میشه؟ سلام عرض میکنم، شب بخیر میگم خدمت بینندگان. در رابطه با مسائل فنی و بنیادی خیلی صحبت شده، کارشناسان این روزها صحبت‌های زیادی کردن. من چیزی که میخوام اضافه کنم الان اینه که وقتی فرمانده پایگاه مقاومت بسیج وزارت نفت حکم مدیر کلی شرکت ملی گاز رو بهش میدن، نتیجهش میشه همین. خب بسیجی کیه؟ بسیجی کسیه که جای دیگه ای کار به درد بخوری، تحصیلات به درد بخوری، چیزی به درد بخوری نداشته، هیچ چیزی بهش نمیدونم، میره بسیجی میشه. حالا این فرمانده پایگاه مقاومت بسیج وزارت نفت بوده. این از یک طرفه که حالا بحرانیه که ما تو گاز داریم، از یک طرف دیگه اینه که خب هیچ عقلانیتی هم از پیش وجود نداشته برای اینکه این مسئله رو بخوان پیشگیری بکنن، آمادگی داشته باشن لااقل برای اتفاقی که میفته، و هیچ عقلانیتی هم وجود نداره برای اینکه حلش کنن. شما ببینید وقتی وزیر نفت از چند ماه پیش دائم داره اعلام میکنه که ما کمبود گاز داریم، مشکل داریم، خب مسلما دولت ترکمنستان هم سر به زنگاه قطع میکنه جریان گاز رو، یا فشار گاز رو به شدت کاهش میده که باعث میشه یه همچین معضل بزرگی ایجاد بشه که در تاریخ جمهوری اسلامی هم به نوعی بی سابقه هستش، چون هیچ اتفاق خاصی نیفتاده، نه سرمای عجیب و غریبی اومده، نه طوفانی شده، نه جنگی اتفاق افتاده، نه یه زندگی عادی در جریان بوده. حتی من گزارش ها رو میدیدم که دمای هوا هم تغییر شدیدی نداشته نسبت به سالهای پیش، اما دچار چنین معضلی شدیم و داره این معضل هی توسعه پیدا میکنه. یعنی شما ببینید که ما اول مشکل قطع گاز نیروگاه ها و صنایع رو داشتیم، به بخش خانگی رسیده، الان به مشکل توزیع بنزین رسیده و همین جوری این مسئله به صورت تصاعدی داره منتشر میشه و مطمئناً طی هفته‌های آینده اگر این بخواد ادامه پیدا بکنه با مشکل تامین مواد غذایی و حتی مشکلات بزرگتر هم جامعه رو روبرو میکنه. و به گمانم این رسواییش دوچندان شده با توجه به ادبیاتی که مقامات جمهوری اسلامی در مورد زمستان سخت در اروپا به کار می‌بردن. اصلا دیگه واقعا این تشت رسوایی افتاده. تا اونجای پیش رفتن که برای اینکه بخوان توجیه بکنن، چند روز پیش آمار دروغ از گمرک منتشر کردن که ما گاز رو صادر کردیم، که اصلا توان چنین صادرات گاز رو هم نداشتن. آمار گمرکات کشورهای دیگه هم داره این رو تکذیب میکنه و تمامش فقط ناشی از نبود مدیریت و بیکفایتی مدیران هستش. به خاطر اینکه حتی تو وضعیت بحرانی شما ببینید یک کشور درست و حسابی وقتی وضعیت بحرانی پیش میاد وضعیت فوق‌العاده اعلام میکنه، تمام دستگاه‌ها شروع میکنن تلاش کردن برای اینکه در درجه اول جان و رفاه مردم رو حفظ کنن و بعد تو گام بعدی بحران رو حل بکنن. دولت ایران چیکار میکنه؟ اعلام تعطیلی کرده. اصلا مضحک چنین چیزی. چرا دولت باید تعطیل باشه؟ دولت میتونه بدون روشن کردن دستگاه گرمایشیش بره سر کار. کی پس قراره این بحران رو حل بکنه؟ بعد در صورتی که این سوخت رسانی درست انجام نشه، شما ببینید چرا مردم باید هجوم ببرن به هلال احمر برای اینکه بخاری نفتی بخوان بگیرن؟ چرا باید برن نفت رو بخرن؟ اعلام کردن با افتخار که ما فروش نفت رو استارت زدیم. چرا باید اصلا مردم نفت رو بخرن؟ باید بخاری رایگان با نفت رایگان ببرن توزیع کنن در خونه های مردم یا مراکزی رو تهیه بکنن واسه اینکه مردم برن اونجا بتونن از گرما و غذای گرم و اینها استفاده بکنن. هیچ کدوم اینها وجود نداره و صرفا دارن زمان میگذرونن که شاید یه خورده مثلا پس فردا هوا آفتابی شه، ذره هوا گرمتر بشه. بهزاد احمدی‌نیا، پژوهشگر حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا، ممنونم از شما. برنامه رو با تصاویری زنده از کنگره آمریکا به پایان میبریم.